سلام عرض میکنم خدمت دوستای عزیزم. امیدوارم حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخواستم در مورد مسابقات وان 169 صحبت کنم، مخصوصا فایت امیر علی اکبری مقابل مارکوس بوشهشا آلمیدا و همچنین فایت آناتولی مالیخین و عمر روگروکن، چون که اونم خیلی فایت جذابیه و قراره توی مین ایونت برگزار بشه. آناتولی مالیخین قراره بیاد از کمربند قهرمانی سنگین وزنش دفاع کنه. همونجوری که میدونین مالیخین در حال حاضر قهرمان 3 رده وزنیه توی وان چمپیونشیپ. قهرمان میان وزنشونه، قهرمان نیمه سنگین وزنشونه که همون لایت هیوی ویت میشه و قهرمان سنگین وزنشونه. و حالا علاوه بر فایت مالیخین و کین، 2 تا تایتل فایت دیگه هم قراره توی این کارت برگزار بشن. یکی توی رشته مویتای و روتانگ قرار بیاد از کمربند قهرمانی مویتایش دفاع کنه و این 2 تا دختره که اسمشون هست جکی بونتان و آنیسا مکسن قرار سر کمربند قهرمانی فلای ویت کیک بوکسینگ وان چمپیونشیپ مبارزه کنند. ولی واسه من یکی 2 تا فایت از همشون جذابترن. فایت مالیخین و کینه و فایت علی اکبری و بوشهشاست، چون که این 4 نفر در حال حاضر 4 تا از بزرگترین ستاره‌های حال حاضر وان چمپیونشیپ اند و ستاره‌های سنگین وزن وان چمپیونشیپ. و ببین بچه‌ها، من دسته سنگین وزن وان چمپیونشیپ رو خیلی دوست دارم خداییش، نه تنها به خاطر علی اکبری، به خاطر بوشهشا که یکی از اون اسطوره‌های جوجیتسوه. به نظر من خیلی سنگین وزن جذابیه. و آناتولی مالیخین هم که اصلا خودش شخصیت نسبتا جذابی داره و روگ هم که اصلا یه فیلمیه واسه خودش. حالا اینجا من چند تا صحنه آماده کردم، هم از پرس کنفرانس امروزشون، هم فایتای قبلیشون. حالا چند تا صحنه نگاه میکنی با هم دیگه، هم جالبن هم نسبتا خنده‌دار. ولی خب اول میخواستم در مورد فایت علی اکبری صحبت کنم، بعدا میریم در مورد فایت روگ و مالیخین هم صحبت میکنیم. بچه من نمیگم روگ، چون که من یکی از رفیقام سنگالیه، اون به من میگه بهش بگو روگ، ما میگیم روگ. حالا اگر شد یه زمانی در آینده هم رفیقمون میارم با هم دیگه صحبت کنیم، ولی خب آخه جذاب نیست واسه شما، متوجهین؟ یعنی ما اینجا فارسی صحبت میکنیم. به هر حال حالا ببینیم چی میشه در آینده. ولی خب بچه حالا قبل از اینکه وارد فایت علی اکبری و بوشهشا بشم، ممنون میشم همینجا ویدیو رو لایک کنین. اگر هم کانالمون رو تا به حال سابسکرایب نکردین، کانالمون رو سابسکرایب کنین، واقعا ممنون میشم. مرسی از این همه کامنت های مثبت و انرژی مثبتی که به من میدین و دوستانی که ممبر کانال ما شدن و از ما حمایت میکنن، واقعا دمتون گرم بچه‌ها، مرسی. بریم در مورد فایت علی اکبری و بوشهشا صحبت کنیم. این کارت اصلا قرار بود توی آمریکا اول برگزار بشه، ولی خب نزدیک یه ماه پیش گفتن آقا لوکیشن عوض شده، الان میایم توی تایلند، توی اون لومپینی استادیوم. من خیلی دوست داشتم توی آمریکا برگزار بشه به چند دلیل. یکی این که علی اکبری اونجا میتونست بیاد خودشو به طرفدارا و آدینس آمریکا معرفی کنه. یعنی اگر میومد اونجا یه برد قاطعانه به دست می آورد و بعد از بردش هم توی قفس یکم داد میزد، همونجوری که همیشه داد میزنه و اینا، مثلا گفت مالیخین اینجوری داد میزد و اینا، و یه عمل کرده قاطعانه هم داشت، اون موقع قشنگ خودشو به آدینس آمریکا معرفی میکرد و امکان این که وارد UFC هم بشه بود، بیشتر بود. هم ایجنت خیلی خوبی داره، علی عبدالعزیز منیجرشه، و علاوه بر اون الان ویزا هم گرفته. قبلا میگفتن خب ویزا نداشت. الان علی اکبری نزدیک 2 ماه من میدم توی لاس وگاس بود، اونجا داشت تمرین میکرد و اینا، که خیلی هم خوبه بره اونجا، همین که با فایترهای دیگه ای تمرین کنه. میدونین هم این بهتره دیگه. اونجا مثلا الکساندر ولکوف بود توی اون باشگاه، حتی فکر می‌کنم با خود بوشهشا هم همون اوایلش یه مقدار تمرین کرد. حالا نمیدونم تا چه اندازه باهاش تمرین کرد، ولی خب تقریبا مطمئنم که اینا همدیگه رو دیدن، یه شاید حداقل یه جلسه هم با همدیگه تمرین کرده باشن.
به هر حال یکی به اون دلیل، یکی هم دلیل دومی که دوست داشتم توی آمریکا باشه، اگر اونجا برگزار میشد 100% توی کیج برگزار میشد. هر دفعه وان چمپیونشیپ رفته آمریکا اونجا فایتاش رو توی کیج برگزار کرده، چون که آمریکایی‌ها بیشتر MMA دوست دارن. الان فکر کنم توی رینگ باشه، چون که اکثر فایتای این کارت همش مویتایه. برین نگاه کنین و اینجا نگاه کنیم، تموم این آبیا یا کیک بوکسینگ یا مویتای. این یه MMA 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا MMA داره، بقیهش 1 2 3 4 5 6 تا فایتش قشنگ مویتای و کیک بوکسینگ و ایناست. و من از این لحاظ دوست ندارم توی رینگ باشه. نمیدونم، ببین بچه به نظر من رینگ مال مویتای و کیک بوکسینگه. MMA باید توی کیج برگزار بشه، چون که واسه زیرگیری ها، مثلا وقتی که یکی زیرگیری میکنه، مثلا بعضیا قدرتی زیرگیری میکنن، میدونین میدوام میرن داخل. یاد زیرگیری موروین ویتوری افتادم با اسرائیل آدسانیا، فقط کلش انداخت پایین رفت تو آدسانیا، زیرگیری قدرتی کرد. لوری زیرگیری کرد، چون من خودم لورم اینجوری میگم. به هر حال بعضی وقتا میتونن فایترها از دیوار کیج استفاده کنن، حالا واسه زیرگیری ها، واسه دفاع از زیرگیری و خیلی چیزای دیگه. توی رینگ عجیب غریبه، مثل دوره پراید، فقط چون که آدمو یکم یاد پراید میندازه جالبه. من بیشتر به خاطر اون بعضی وقتا بدم نمیاد، ولی دوست دارم توی کیج برگزار بشه. وقتی که خود من یه مصاحبه دیدم حتی با خود بوششا که به خاطر این داستان اصلا ناراحت بود. همونجوری که میدونین مارکوس بوششا فایت قبلیشو به روگ باخت و میگفت که ببینید اگر یه فایتر کثیفی باشه از رینگ استفاده میکنه. هر موقع تو میخوای زیرگیری کنی مثلا آرنجشو میندازه روی تنابای رینگ، مثلا تناب اولی ول بشه، تناب دوم، یا مثلا خودشو یکم میکشونه بیرون، یا نمیدونم. مثلا به نظر من جالب نیست توی رینگ. MMA باید توی کیج برگزار بشه. وقتی یه فایتر میخواد بلند شه از دیوار کیج کمک بگیره، این به نظر من خیلی جالب نبود. ولی خب حالا به هر حال توی تایلند این واسه علی اکبری اتفاقا بهتره، چون که الان بوششاست که باید از آمریکا پرواز کنه بیاد تایلند و شاید اون یکم خستش کنه. بریم در مورد خود فایتشون صحبت کنیم، یکم در مورد دوتاییشون صحبت کنیم، بعدا بریم فایت هم پیش بینی کنیم. بذار ببینیم توی تپولوژی مردم بیشتر به کی رأی دادن. من که حالا چون که دوستم علی اکبری ببره، شانس بیشتر رو یه مقدار میدم به علی اکبری. ولی خب خیلی فایت سختیه، اصلا به هیچ وجه نمیگم این فایت آسونیه. خیلی ها رأی دادن به علی اکبری، 79%. به هر حال ببین بچه‌ها، بوششا 34 سالشه، علی اکبری چند سالشه؟ 36 سالشه. ولی خب ببین بچه‌ها، مارکوس بوششا آلمیدا خودتون میبینید چند تا طلا گرفته، یکی از اون اسطوره‌های جوجیتسوه. این طلاهاشو شما فقط بشمارین و 29 تا، اگر اشتباه نشمرده باشم 29 تا مدال طلای جوجیتسو داره توی تورنمنت‌های مختلف BJJ یا برازیلیان جوجیتسو. توی ADCC طلا گرفته، توی مسابقات قهرمانی جوجیتسو دنیا میبینید چند تا طلا گرفته، شاید نزدیک 12-13 تا. توی مسابقات نوگی طلا گرفته و همونجوری که گفتم توی مسابقات تورنمنت‌های مختلف طلا گرفته این. و دان 4 داره توی جوجیتسو، یا اون درجه 4 بعد از اون کمربند سیاهی که بهشون میدن دان 4 داره. یعنی جوجیتسوش فوق‌العاده خطرناکه و علی اکبری باید به هر قیمتی که شده فایتو سر و پا به نظر من نگه داره. یعنی این عاقلانه ترین چیزه، چون که اگر فایت بره روی زمین این از خداش هم هست، حتی زمانی که روی کمرشه. بعضی از فایترها هستن وقتی که میافتن روی کمرشون دیگه نمیتونن بلند شن،
اگر اون فایتری که داره از بالا کنترلشون میکنه کارش درست باشه، دیگه اجازه بلند شدن بهشون نمیدن و مثل لاک پشت دیگه میافتن رو کمرشون، دیگه نمیتونن بلند شن. ولی آقای بوششا رو کمرش هم میتونه خیلی خطرناک باشه. خودش میگه آقا من با کمال میل رو کمر حاضرم روی کمرم هم باشم و اونجا حالا از تکنیکای بی جی جی هم استفاده کنم. و همینو میخوام بگم، علی اکبری هم خب میدونیم دیگه تیک داون دیفنس خیلی خوبی داره. من اصلا تا به حال ندیدم کسی علی اکبری اصلا خاک کنه. من اصلا تا به حال ندیدم. اگر شما دیدین به من بگین. حالا من تمام فایتاشو ندیدم توی رایزین، چند تا از فایتاشو دیدم، ولی تا جایی که به خاطر دارم هرگز خاک نشده توی MMA. و حالا شاید هم میگم اگر شما جایی سراغ دارین به من بگین که منم بدونم، ولی منظور این که تیک داون دیفنس خیلی خوبی داره. قهرمان کشتی فرنگی دنیا بوده. حالا قبل از اینکه بیان استریپش کنن اون مدال طلاشو بگیرن، حالا به خاطر دوپینگ بوده یا حالا هرچی اومدن مدال طلاشو ازش گرفتن، ولی خب بازم قهرمان شده. من مخالف دوپینگم و اینا. خودش هم اتفاقا من دیدم قبلا یه جا بیاد مثلا بگه کار اشتباهی کردم پشیمون بوده، اینجوری اومده گفته، اینجوری نبوده که مثلا پنهانش کنه. ولی خب ببینید من خودم مخالف دوپینگ و این حرفام، ولی چون که مثلا بعضی وقتا میبینم بعضیا میان یه جوری صحبت میکنن که انگار یعنی انگار خیلی کار راحتی کرده. ببین حتی اگر یکی دوپینگ هم کنه قهرمان دنیا بشه، ببینین بازم زحمت کشیده. یعنی قهرمان شدن کار ساده ای نیست. و اگر شاید کارشون درست‌تر بود، مثل خیلی از این روسیا که زیر دوپینگ و اینا در میرن، شاید هم میتونه یه جوری مخفی کنه. حالا به هر حال کاری به اون ندارم. منظورم اینه که حتی با وجود این که اونجا مدال طلاش گرفتم، ولی بازم قهرمان دنیا شده. ولی خب توی کشتی فرنگی متوجه، حالا میگم اینو فقط خواستم به خاطر این بگم که چون که اونایی که تو کشتی آزاد میشه گفت خیلی کارشون درسته، قهرمان دنیا شدن و اینا، اونا دیگه خیلی تیک داون دیفنسشون خوبه. فرنگی هم کشتیشون خیلی خوبه، ولی خب توی فرنگی آدم نمیتونه پا بگیره و اینا. بوششا آخرین فرنگی کاری که باش مبارزه کرد کریل گریشنکو بود. اینجا هم اتفاقا فایتشو آماده کردم که اینجا صحنه سابمیت شدنشو بهتون نشون بدم. این بعدن پرس کنفرانسشون رو بعدن نگاه میکنیم یکم میخندیم آقا. ولی بوششا این لحظه ایه که کریل گریشنکو رو سابمیت میکنه و شما این ثانیه رو اینجا نگاه کنید. فقط میخوام بهتون نشون بدم توی چند ثانیه اینو زیرگیری کرد و سابمیت کرد. توی نزدیک 4 ثانیه زیرگیریشو کرد، خاکش کرد، از لحظه خاک شدن 3 ثانیه 4 ثانیه یارو سابمیت کرد. یعنی میگم اینقدر خطرناکه. و زیرگیریاش هم بیشتر این حالت چی میگن دابل لگ میگیره. چی میگن؟ آره دابل لگ میگیره، دو خم میگیره، اونجوری خاک میکنه. اینجا نگاه کنید. اینجا الان اینجا بشمارید. ثانیه 1 بردش پایین، 2 5 ثانیه 5 ثانیه چیزش کرد، سابمیتش کرد. و منظور این که خیلی خطرناکه. اصلا علی اکبری به هر قیمتی که شده باید فایت رو پاش نگه داره. البته نمیگم که منظورم این نیست که این سر و پا خیلی بد مبارزه میکنه، ولی خب این شاید نزدیک 3 ساله یه چیز اینجوری اومده داره فایتای MMA رو برگزار میکنه. یعنی تجربهش خیلی بالا نیست. الان اگر اینجا بریم ببینیم اولین فایت MMA رو کی برگزار کرد، توی سال 2021. الان نزدیک 3 ساله دیگه جدی داره MMA تمرین میکنه و مسابقات MMA رو برگزار میکنه. این اولین فایت MMA اش بود توی وان چمپیونشیپ. همونجوری که میبینین اومد اندرسون برادوک سیلوا که یک کیک باکسر اومد میتش کرد. اصلا مثل آب خوردن. این بیچاره اصلا بیفته رو زمین دیگه هیچی. این کیک باکسر آقا. و مچاپای خوبی هم نسبتا گذاشتن جلوش. حالا کانگ جیوانو به نظر من
یکی از سخت‌ترین حریفایی بود که زده. این سیمون کارسون خدا میدونه از کجا آوردنش، اصلا من کیه، اصلا قیافش بیچاره به ام ام ای کارا نمیخوره درست حسابی. کریل گریشنکو هم خیلی حریف خوبی بود که همینجوری که بهتون نشون دادم توی راند 1 سابمیتش کرد به سرعت. فایت آخرش هم که نزدیک 1 سال پیش بود مقابل عمر کین یا همون روگ مقابل روگ برگزار شد و همونجوری که دیدین چون که عمر کین کشتیگیر خوبیه، کشتی سنگالی میگیره توی شن، اینجوری همدیگه رو میگیرن، یه حالت کشتی آزاد داره و اسم این ورزشه چیه؟ این چینیا توی دایره شنی همدیگه رو هول میدن، این چاقالوها کمربند همدیگه رو میگیرن میندازن، اصلا اسمش یادم رفت، خیلی پیش نشون میدادن. خیلی یه ورزشی دارن این ژاپنیا، توی دایره گردی میستن همدیگه رو هول میدن، هر کی اون یکی رو از دایره بندازه بیرون اون برده. یکم منو یاد اون میندازه، این کشتی سنگالی کشتی آزاد و یکم تو مایه‌های اون و به هر حال کشتی خوبی داره و اونجا باعث شد که حالا بتونه از زیرگیریای بوششا دفاع کنه. هر موقع هم بوششا خاکش میکرد این بلند میشد و سر و پا هم یه مقدار ضربه زد به بوششا و اونجا باخت. ولی اگر این فایت توی کیج برگزار میشد امکان داشت یه جور دیگه باشه، میتونست. و مطمئنم اگر دوباره با هم دیگه مبارزه میکردن احتمالش خیلی زیاد بود که بوششا بیاد اون فایتو ببره از عمر کین. و اون ویدیو رو میخواستم بعداً بهتون نشون بدم چون خیلی خنده داره. اون وقتی که وارد فایتش با عمر کین شدیم، عمر کین و آناتولی مالیخین شدیم، اونو بهتون نشون میدم. ولی آره همونجوری که بهتون گفتم علی اکبری اون خیلی پیش میشه که بذارم ببینم علی اکبری از چه سالی ام ام ای رو شروع کرد. از سال 2015 ام ام ای رو شروع کرد. منظورم اینه که سر و پا تجربهش از بوششا بیشتره. اگر فایتو سر و پا نگه داره، فایت قبلیش هم خداییش خیلی خوب بود مقابل آرژان بولار. من اون واقعا اون فایت منو ایمپرس کرد چون که آرژان بولار شکست دادنش به نظر من الکی نیست، فکت خیلی خوبی داره، درسته فرار میکرد توی فایتش با علی اکبری ولی خب سرسخته، الکی شکست نمیخوره. قبل از فایت من خداییش نگران بودم که ببازه علی اکبری اون فایتو، ولی خیلی خوب بود اونجا، سر و پا خیلی خوب مبارزه کرد و نشون داد که پیشرفت کرده یه مقدار، یعنی بوکسش هم یه مقدار پیشرفت کرده، سر و پا خیلی بهتر مبارزه میکنه. الان اگر بتونه فایتو تا آخر فایت سر و پا نگه داره، سر و پا با بوششا مبارزه کنه، چند تا ضربه محکم بهش بزنه و اینو که یکم اذیتش کنه، آسیب بهش برسونه، چون که توی وان چمپیونشیپ هم خیلی آسیب زدن و حساب میکنن. اینجوری نیست که مثلا یکی روی یکی بخوابه تا آخر فایت بعد مثلا فایتو بدن بهش. اونی که بیشتر آسیب رسونده به اون فایتو میدن، اونی که بیشتر فعال بوده توی فایت. و اگر ضربه ای هم نخوره، چون که بچا دسته سنگین وزنه، دوتاییشون هم گندن، بوششا اصلا از لحاظ جثه از علی اکبری گنده تره، وزنش بیشتره. اینجا 1.91 زده توی ویکیپیدیا، بذار بریم ببینیم. آره بوششا هم زده 191 ولی اینجا زده 117 کیلو. نمیدونم آخرین بار که وزنشون کردن کی بود، ولی خب اینجا علی اکبری زده 112 کیلو. من شانس بیشتر رو یه جایی میدم امیر علی اکبری، امیدوارم بیاد این فایت رو ببره و بعد از این دیگه باید بیان بهش تایتل شات بدن آقا. البته بذارین الان در مورد اون داستان صحبت نکنیم، وقتی که برد اون موقع بیاین در مورد این چیزا صحبت کنیم. ولی همین الانم اگر با بوششا مبارزه نمیکرد به نظر من باید میومدن بهش تایتل شات رو میدادن. ولی خب توی فایت قبلیش، قبل از فایتش با بولار، خودش اومد توی پرس کنفرانس گفت که من دوست دارم برم انتقام شکستم رو بگیرم و کانگجیوان رو شکست بدم. ولی خب اون فایت رو بهش ندادن. الان یه فایت سخته رو بهش دادن.
من اصلا خوشحالم بهش بوششا رو دادن، چون که بوششا خیلی معروفه، همه میشناسنش، همه دنیا میشناسنش. حتی قرار بود بره با جون جونز تمرین کنه. یعنی جون جونز همونجوری که میدونین با خیلی از این قهرمان کشتی دنیا، مثلا با همین چند وقت پیش با اون پسر چی بود سنگین وزن، قهرمان سابق سنگین وزن المپیک که الان جوون تو جوونی اصلا بازنشست شد، رفت الان رفت وارد WWE شد، کشتی کچکار شد. اسمش چی بود خدا؟ استیفسون چی بود اسمش؟ گیبل استیفسون داشت مثلا با جون جونز تمرین میکرد. چند وقت پیشم اون یکی جوجیتسو کاره اسمش چی بود خدا؟ اون که موهاش سفیده، الان اسمشون یادم رفت. اونم با جون جونز تمرین کرده. الان بوشش هم قرار بود با همون جون جونز تمرین کنه که یهویی بهش این فایت دادن، اینجوری که من شنیدم، وگرنه قرار بود بره با جون جونز تمرین کنه. بعدن گفت من میرم با جون جونز هم تمرین میکنم، توی باشگاه امریکان تاپ تیم هم تمرین میکنم، اونجایی که خورخ ماسویدال و داستین پوریر رو همه اینا تمرین میکنه، از همونجا میاد. توی باشگاه خیلی خوبی هم تمرین میکنه. ولی خب همین که علی اکبری از ایران زده رفته یه جای دیگه، رفت توی لاس وگاس یه مقدار تمرین کنه و اینا، من خوشحالم که الان واسه پیشرفت کردن جای دیگه رو رفت، جای دیگه رو دید، با فایترهای دیگه تمرین کرد. و اگر با بوششا همونجوری که اول گفتم، اگر با بوششا تمرین کرده باشه، این میتونه یه تصویری داده باشه بهش که بتونه توی این فایت کمکش کنه. البته خب اون سپارینگا با فایت کلا فرق میکنه، ولی همونجوری که گفتم توی راند یک چند تا ضربه محکم به این بزنه، به قول اون گریسی که میگفت که کمربند سیاه جوجیتسو یه مش بخوره یهویی مثلا کمربندش میشه قوی، یه رنگ عوض میکنه. منظور این که اگر علی اکبری توی راند یک یا یه جایی اینو آسیب بهش بزنه و تو آخر فایت هم بتونه فایتو با احتیاط مبارزه کنه، بیگودار به آب نزنه، عجله نکنه، ضربه خودش نخوره توی دستی سنگین وزن، چون که همونجوری گفتم دست همشون سنگینه، میتونه بیاد این فایتو ببره. امیدواریم علی اکبری بیاد این فایتو ببره. نمیدونم چرا امروز تو پرس کنفرانس اینا رو نیاوردن. وان چمپیونشیپ بعضی وقتا خیلی کاراش عجیب غریبه. به نظر من علی اکبری و بوششا دو تا از بزرگترین ستاره‌های دسته سنگین وزنتونن. تو پرس کنفرانس خیلی‌ها میخوان اینا رو ببینن. اینجا دیگه یکم با هم حرفش آخه روگروگو خیلی اذیت کرده بود، خیلی اذیتش کرده بود، یعنی روگروگ خیلی شاکی شده بود. حالا بعدن تو پرس کنفرانس هم بهتون نشون میدم. ولی چیزی که میخواستم بگم، کسایی که آورده بودن بالا تو پرس کنفرانس، این دوتا که خیلی باحال بودن. یکی همش اینه که روتانگ، جیکوب سمیت، مثلا حالا اینا رو آوردن، نمیدونم چقدر جذاب باشه. هیچ شروع اشتیاقی نداشتم مثلا اینا رو ببینم تو پرس کنفرانس، بابا who cares. ولی خب به هر حال همونجوری که گفتم، چون که اینا توی آسیا یکی از بزرگترین ها طرفدارای خیلی زیادی دارن، بیشتر روی این آسیایی‌ها مانور میدن. ولی من واقعا همونجوری که میگم بازم نمیفهمم چرا علی اکبری رو نیاوردن تو پرس کنفرانس. یکی از بزرگترین ستاره‌هاشونه، ولی خب به نظر من به نفعشه، از این لحاظ که میتونه استراحت بیشتر کنه، حالا حواسش تو کار خودش باشه، از اون لحاظ یکم بهتره. ولی خب اگر میومد معروفتر میشد تو پرس کنفرانس، یکم گیر میداد به مالیخین، یکم گیر میداد به روگ. نمیفهمم واقعا، نمیفهمم اصلا. گفتم به نفع علی اکبری بود، فقط شاید به خاطر اینکه یکم استراحت کنه، ولی بیشتر توش سود داشت واسه علی اکبری تا ضرر. میتونست بیاد اونجا معروفتر بشه. این چیزا عصبانی میکنه منو. این وان چمپیونشیپ واقعا نمیفهمم بعضی وقتا چی کار میکنه. متوجه هستم که چون که فایت علی اکبری یکی از اون فایتاییه که اوایل کارت قرار برگزار بشه، یعنی توی اون آندرکارده، شاید به خاطر اون نیاوردنش توی پرس کنفرانس و فقط فایترهای مثلا مین کارد رو آوردن، مثلا اینا، این سه تا و اینم آوردن. بابا اینو می آوردیم به جاش. خیلی آدم کف میکنه این وان چمپیونشیپ، بعضی وقتا کارای میکنه که من اصلا واقعا متوجه نمیشم.
علی اکبری به اندازه کافی معروف هست. همچنین بوششا یکی از لژندای جوجیتسو، کی دلش نمیخواد پرس کنفرانس اونو ببینه؟ بابا بیاین یکم فایتتون رو پروموت کنید، جذاب کنید. خیلی واقعا بعضی وقتا نمیفهمم چی کار میکنه وان چمپیونشیپ و خیلی هم دیر به دیر به فایتراش فایت میده. الان من شنیدم که وان چمپیونشیپ اصلا کلا یه مقدار مشکل هم داره و مثلا این خود بوششا خیلی شاکی بود، میخواست زودتر مبارزه کنه چون بهش فایت خیلی وقت دنبال فایته و بهش فایت نمیدادن، میدونین. و در نهایت یهویی وقتی که اومد شکایت کرد و رفت تو توییتر من فایت میخوام و این حرفا، یهویی گفتم بوم علی اکبری بیا با علی اکبری مبارزه کن، که به نظر من خیلی خوب شد با علی اکبری. من که دلم نمیخوام اون کانجیوانو ببینم، بابا اون چیه؟ این فایت بهتره به نظر من. به هر حال این از قسمت اول بود، کامل در مورد علی اکبری صحبت کردم. بریم در مورد فایت عمر کین و آناتولی مالیخین صحبت کنیم و به جاهای خوب خوبش برسیم بچه‌ها. حالا که داریم به جای خوب خوبش میرسیم، لایکای خوب خوبش هم بچه‌ها باید برسه. همینجا بچه‌ها دوباره ویدیو رو لایک کنین اگر تو به اینجا نگاه کردین و فراموش کردین لایک کنین. الان دمتون گرم، لایک کنین، ویدیو رو هم سابسکرایب کنین کانالمون رو اگر ساب نکردین و ممنون میشم بچه‌ها این کانال هم به دوستاتون معرفی کنین، توی فضای مجازی شیر کنین، توی اینستاگرام. ممنون میشم بچه‌ها. خب آناتولی مالیخین آقا فایت قبلیش مقابل راینر دریدر بود اگر درست یادتون باشه و همونجوری که بهتون گفتم اول ویدیو، مالیخین قراره بیاد از کمربند قهرمانی سنگین وزنش توی این فایت دفاع کنه. فایت قبلیش توی 2 کلاس وزنی پایین‌تر بود، دسته میان وزنشون. همونجوری که میدونی اینا قبل از فایتا وزنکشی‌های وان چمپیونشیپ چجوریه؟ اینجوریه که آقا به شما اجازه وزن کم کردن نمیدن، چون که خیلی پیش یه نفر مرد توی این وزنکشی‌ها توی همون آسیا و اون طرفا. بعد اینا میگن آقا دیگه کسی اجازه نداره وزن کم کنه و اینا. همونجوری که میدونین اونایی که UFC رو خیلی دنبال میکنن، ویدیوهای منو دنبال میکنن، میدونن خیلی وقتا سر وزنکشی‌ها خیلی‌ها سر وزن نمیرسن چون که خیلی به بدنشون فشار میاد. حبیب نورماگومدوف تا حالا چند دفعه بردنش بیمارستان. یه دفعه قبل از فایتش با تونی تو بیمارستان بستری شده بود، حالش خیلی وخیم بود. و منظورم اینه که توی وزنکشی‌ها خیلی‌ها به بدنشون بدجوری فشار میارن، حتی بعضیا غش میکنن و همونجوری که گفتم شده که یکی حتی جونش از دست بده. و وان چمپیونشیپ چون که بیاد از این داستانا جلوگیری کنه، اومد کاری کرد که کسی وزن کم نکنه. گفت آقا وزن راه رفتنتون، واکینگ ویت، هر وزنی که شما توی دارین باش راه میرین اون وزن اصلیتونه. و توی این وزنکشی، چون که اینا وزنکشی انجام میدن دیگه، ولی اونجا چون که بعضیا گنده ترن، مثلا شاید بخوان یکم تقلب کنن و اینا، میان اونجا ادرار بدنشون رو آزمایش میکنن. بعد مثلا اونجا میزان آب بدنشون رو اندازه گیری میکنن، مثلا میگن این آب بدنش کمه، شاید رفته عرق کرده، سعی کرده وزنش رو اونجوری کم کنه، این تقلب محسوب میشه. باید آب بدنشون یه سطحی باشه که مثلا اینا بگن اوکیه، یعنی شما باید توی بدنتون این میزان آب باشه. بچه چیزی که میخواستم بگم اینه که آناتولی مالیخین توی اون فایت قبلیش که مقابل راینر دریدر برگزار شد، اونجا 2 کلاس وزنی رفته بود پایین. توی دسته میان وزن داشت مبارزه میکرد توی کلاس وزنی 93 کیلو و اونجا مجبور بود که یه جوری وزن خودشو بیاره پایین که توی وزنکشی‌ها بهش گیر ندن. به خاطر همین مطمئنم که قبل از اون فایت یه رژیم غذایی درست و حسابی گرفته بود. و اگر شما برین فایت قبلیشو نگاه کنین و مقابل دریدر، مالیخین یه مقدار لاغر بود و اومد اون فایتو انجام داد، قهرمان سگانه شد. ولی خب مطمئنم واسه این فایت آماده سازیش خیلی راحت تر بوده. الان توی این 8 ماه اخیر هر چیزی که دلش خواسته خورده، اصلا از اون لحاظ، از لحاظ وزنش خیلی راحت بوده.
و حالا از لحاظ مچاپ هم بخوایم این فایت رو نگاه کنیم و به نظر من باید بگیم که آناتولی مالیخین باید حریف فیوریت باشه. حالا درسته که اومرکن کشتیگیر خیلی خوبیه، ولی من که فکر نمی کنم بتونه مالیخین رو خاک کنه. تنها راهش اینه که بیاد بزنه اینو ناکوت کنه. و مالیخین هم توی تمام این مدتی که من دیدم توی وان چمپیونشیپ مبارزه کنه با همه سر و پا مبارزه کرده. یعنی ایستاده تقریبا از همه بهتر بوده. همه ی حریفاشو زده ناکوت کرده. یا ناکوت فنی یا ناکوت. نمیدونم روگ بتونه این کار انجام بده یا نه. یعنی بتونه بیاد مالیخین رو ناکوت کنه یا نه. این اصلا خیلی واسه مشکل اینا همچین چیزی رو ببینم. بعدش هم روگ اصلا کاردیوش افتضاحه. یعنی شما فایت قبلیشو اگر درست یادتون باشه با بوششا، آخر فایت که داور میخواست دست برنده رو ببره بالا، وقتی که دست روگ برد بالا یا روگ افتاد رو زمین. جالبیش اینه که شاید خیلی خیال کردن که از خوشحالی افتاده رو زمین، ولی نزدیک بود بمیره. من نگرانش بودم، گفتم خدا نکنه یه بلایی سرش بیاد. یعنی تا این حد خسته شده بود، از خستگی افتاده بود رو زمین. اینجا اتفاقا ویدیوشم آماده کردم بریم با هم دیگه نگاه کنیم، که یعنی منظورم اینه که ببینین کاردیوش در چه حده. بهش میخوره بچه باحالی باشه این روگ رفیق پائولو کوستاس. این بنیلداریوش بود که آقا حالا بعداً به سوال جوابم یه روز دیگه جواب میدم. حالا شاید در مورد بنیلداریوش هم آخر همین ویدیو صحبت کنم. حالا ببینید چی میشه. ولی حالا که نشونش دادم باید دیگه در موردش صحبت کنم دیگه. الان که دیگه نمیتونم ازش بپرم. ولی خب حالا به هر حال روگ میخواستم اینو نشون بدم. این آخر فایتش با بوششا. نگاه کن چیکار میکنه. افتاد خود. دیگه بعد از این کسی نتونست بلندش کنه. الان نگاه کن داره صحبت میکنه، اصلا چشاش داره سیاهی میره. نگاه کنید. الان دوباره میخوره زمین. بوم. خیلی باحالود. آقا این اصلا یعنی کاردیوش، یعنی چجوری بگم، یعنی سراند و رفت با بوشش هم خیلی خسته شده بود. اونقدر افتضاح نیست نفسش، ولی تنها شکستش که مقابل کریل گریشنکو اومد آخر راند 2 اومد. یعنی ببینید چند دقیقه گریشنکو رو همینجوری به سمت قفس داشت هول میداد، هیچ کاری هم نمیکرد. خب ولی اینجا من فکر کنم باز نفسش تموم شد. نگاه کن آخر راند 2 یه مش میخوره. نگاه کن الان آخر رانده. نگاه کن آخر رانده. اینجا رفت پایین آقا. اینجا رفت پایین. دیگه ادامه نداد. اینو میخواستم فقط بهتون نشون بدم. نگاه کنین اینجا آخر ران زدم و گفت چرا به من مش زدی؟ افتادم پایین. دیگه هیچ ادامه نداد. ولی من اونجا فکر میکنم، من اول خیال میکنم زد اینجا زیر گلوش، ولی نگاه کنین بوم اینجا زدش و گفت چرا منو زدی؟ افتاد. دیگه نگاه کن بلند نشد آقا. اینجا خوابید آقا. خداحافظ. بابا بی خیال. میخواد اینجا این کجاست؟ نه نگاه واقعا خورد تو گلوش. آره یه مقدار خورد زیر گلوش. نمیدونم خودش، ولی آقا کاردیوش خیلی ساسپکته. خیلی کاردیوی مشکوکی داره آقا. فایت قبلیش مقابل بوششا که داشت واقعا از خستگی داشت میمرد بیچاره. از اون لحاظ دارم میگم. به هر حال اگه بخوام من بگم کاردیوی کی بهتره، من میگم آناتولی مالیخین. بدون شک شانس بیشتر با آناتولی مالیخینه. البته میگم توی یه فایت هر چیزی امکان داره. آدم واقعا نمیدونه چه اتفاقی میفته. گاهی اوقاته که یکی همه خیال میکنن مثلا فلانی میاد میبازه، ولی یوی میاد همه دنیا رو شوکه میکنه و میبره. اینو هیوی ویتن آقا. این یه مشت درست حسابیش بگیره به این مالیخین یوی میفته و مالیخین هم میتونه ببازه. ولی با اون چیزایی که قبلا از این دوتا دیدیم
باید شانس بیشتر رو بدیم به آناتولی مالیخین. رکورد 16-0 16 فینیش ریتش 100%. همه رو اومده تموم کرده. بذار ببینم تو تاپولوژی چقدر بهش رأی دادن مردم. مطمئنم حالا اینجا شاید 90%، حداقل 90% اومدن دادن بهش. 94%. حدسم خوب بود این دفعه. 94% بهش رأی برد دادن. ببینیم چیکار میکنه مالیخین. گفتم حالا آقا بچه‌ها توی این قسمت گفتم بریم پرس کنفرانسشون رو نگاه کنیم. بذاریم اول دعوای امروزشون رو نگاه کنیم. دعوای امروزشون که قبل از پرس کنفرانس اتفاق افتاد. آدم اول خیال میکرد که یه مقدار استیج ده. This one shot, headshot. هدشات دد مثل لیون ادوارز. هدشات دد لیون ادوارز کافی نبود، الان یکی اومد. ولی اول خیال میکردم که این شاید فیلم بازی کنن که احتمالاً هم همینجوری هست، ولی بعدش دعوا یعنی یکم کل پیدا شد. This guy sleep. You're gonna see. One shot. Bro, you're gonna see. میگه میبینی Wallah, you're gonna see. میگه یه مشبت بزنم میافته. You're gonna see. توی پیج خود روگ برین نگاه کنین و اینم یه ویدیویی گذاشته. زیر پاش پلاستیکه، یعنی وقتی که داره هولش میده رو این پلاستیکا داره لیز میخوره. یعنی من با خودم میگم آقا این همه جا تو رفتی رو 2 تا پلاستیک ایستادی، بذار برم اونم بیارم. اینجاست نگاه کنین. اینجا پلاستیک ایستاد. این همه جا رفتی پشت. چرا رفتی رو پلاستیک ایستادی؟ نمیشه شکم رو مشکل. Wallah, you're gonna see. حالا اینا به کنار، بعدش هم تو بسکشی ها با هم دعواشون شد. ببخشید تو پرس کنفرانس. الان می‌خواستم من پرس کنفرانسشون رو نشون بدم چون که چند تا حرف خنده‌دار زدن تو پرس کنفرانس. باید ببینیم آقا. به نظر من یکم جالبه. البته بعد ساعت‌های فایت هم میگم. بعد از این میریم ساعت‌های فایت ها رو میگم چجوری میتونیم ببینین و اینا. ولی الان گفتم بریم با هم دیگه پرس کنفرانس رو ببینیم. اول از اینجا شروع میکنیم. To room. The question is, you mentioned that Anatoly is a fake champion, even though he earned 3 belts under his name. Why do you say that? میگه تو قبلا گفتی که این فیک چمپیونه، قهرمان فیکه. حتی با وجود اینکه آناتولی مالیخین توی 3 رده وزنی قهرمان بوده. بذار اینجا اینم لایک کنم اینجوری باید لایک کنین دیگه. بعد الان این ببین چجوری جواب میده. میگه چرا بهش میگه قهرمان فیک؟ سنگالی صحبت میکنه. میگه چون که یه نفر رو 2 مرتبه زد، راینر دریدر رو هم تو لایت هیوی ویت زد هم تو میدل ویت، به نظر من قهرمان نیست. حرفی که اصلا با عقل جور در نمیاد. Your new fight name slow mo. وای میگه روگ لقب جدید تو سلوموه، مثل سلو موشن. دیدین اینقدر یکی یواشه سلو موشن. میگه از این بعد به تو میگیم سلومو. بعد این خیلی میره رو مخ روگ. Your new fight name slow mo. خوشم میخنده. میگه برنامه چیه؟ چجوری میخوای به اینو فینیش کنی؟ کسی که فینیش ریتش 100% بوده، همه رو تموم کرده، تو چجوری میخوای به تمومش کنی؟ سر و پا میخوای مبارزه کنی؟ میخوای کشتی بگیری؟ میخوای چیکار کنی؟ No, mang nyonyi ya munyo. My name is Rugrug. You know, mang nyonyi ya munyo. No, slow mo. Shut your mouth. Okay? Shut your mouth. اینجا دیگه عصبانی شدی. روگ زد سیم آخر. اینجا میاد با خوشحالی میگه my name is روگ. میگه no slow mo. بعد اونجا خیلی اذیت میشه جید. Shut your mouth. Mang nyonyi ya munyo. No, slow mo. Shut your mouth. Okay? Shut your mouth. میگه معذرت میخوام. میگه خفه شو آقا. بریم قسمت بعدی. خنده داری. جای خنده دار دیگه. آها اینجا ببین مالیخین میاد یعنی خیلی صادقانه در مورد فایت بعدیش صحبت میکنه. هم خنده دار هم راستشو میگه. میگه نظر در مورد روگ چیه؟
This guy very power. قدرتیه. African power. قدرت آفریقایی. No. Very African power. Good balance. No. بالانسش خوبه، تعادلش خوبه. Very, very, very slow. خیلی خیلی یواشه. Very, very, very slow. No good brief. نفسش هم خوب نیست. Easy work. Easy money. پول راحتیه. فایت راحتیه واسه من. اینم از این. بریم آقا فیس آفاشون یه مرتبه نگاه کنیم و بریم سر بحث بعدی. سلاتکی. لقبش سلاتکی فکر کنم میشه شیرین. اینجا ببینید 2 مرتبه زد رو دستش، اینجا یکم شاکی شد. این اسب آبی با خودش آورده، یعنی وای بچه به خاطر همینه. ببین این اسب آبی با خودش آورده، اسب آبی با خودش آورده، یعنی یه تو اینقدر یواشی مثل اسب آبی. این تو سنگال خیلی معروفه بچه. دعواش اینجا دیگه یه مقدار جدی بود، یه مقدار. فایت باحالی میشه آقا، فایت باحالی میشه. بریم ساعتاش حالا بگم. ساعتاش هم که گفتم بعدا بریم یه مقدار در مورد بنیلاریش هم صحبت کنم. گردنم بشکند. کاش که اون عکس رو نشون نمیدادم از بنیلاریش. الان باید در موردش صحبت کنم. حالا که نشون دادیم دیگه باید صحبت کنیم دیگه. اشکالی نداره. چون که من میخواستم این ویدیو فقط در مورد وان چمپیونشیپ باشه. دلیل دیگه ای نداره. به هر حال بریم آقا اول ساعت‌ها رو بهتون نشون بدم. ببین اگر برین توی سایت وان چمپیونشیپ اینجا قشنگ همه چیزو زده واسه شما. بذار اینجا نگاه کنم ببینم کار میکنه اصلا این یا نه. اینجا دقیقه و نوشته مثلا 2 روز و 3 ساعت و 47 دقیقه. ولی خب اگر بخواید ساعت دقیقش رو بدونین، من اینجا ساعت‌ها رو نوشتم. اول به آمریکا میگم. ببین اونا که تو آمریکا اینجا نوشته ایسترن تایم 8 نوامبر 8 شب جمعه ایسترن تایم به وقت آمریکا. این مال شما. حالا زمان ایران اولین فایت کارت، فایت علی اکبری رو نمیگم، میگم اولین فایت کارت ساعت 4:30 صبح شنبه برگزار میشه. 4:30 صبح شنبه اولین فایت کارت. و فایت علی اکبری فکر کنم 4مین فایت کارت باشه. یعنی فایت علی اکبری احتمالا میشه 5:30 صبح شاید، یه چیزی اینجوری. ولی اگر میخوایم میس نکنین اصلا ما اولش باشین. حالا به وقت اروپا، به وقت انگلیس میشه ساعت 1 شب شنبه، یعنی 1 صبح شنبه. 1 صبح شنبه وقت انگلیس. به وقت آلمان و کشورهای اسکاندیناوی یعنی سوئد و دانمارک و نروژ و همه اینا ساعت 2 شب شنبه. اینا هم توی کانال یوتیوب وان چمپیونشیپ به احتمال خیلی زیاد پخش میشه آقا. یعنی شما برین کانال یوتیوب وان چمپیونشیپ رو دنبال کنین. اگر یعنی من اینجوری داشتم با خودم فکر میکردم، میگفتم حتی اگر این کارت مثلا بخوام پیپر ویو کنن، نمیدونم تو پرایم ویدیو پخش کنن و همه اینا، خیلی اوقات میان آن د کارد و مجانی پخش میکنن توی یوتیوب. اصلا ببینید بچه‌ها، بذارید برم داخل اینستاگرام بهتون نشون بدم. اینجا ببین، اینجا اصلا خودش نوشته، نمیدونم اینجا میتونید ببینین یا نه. اینجا نوشته also available on watch YouTube. چرت و پرت. اینجا نوشته تو یوتیوب و فیسبوک پخش میکنیم دیگه. اینجا نوشته. به احتمال خیلی زیاد شما اینا رو میتونید توی یوتیوب هم ببینید. خیلی از بچه‌ها میگن آقا برین تو آنتن نگاه کنین و این حرفا، ولی اونجا یکی از بچه‌ها اومد میگفت که آقا هر موقع دختر نشون میدن اونجا میان سانسور میکنن. اونجا فقط توی ایران میتونین ببینید، ولی اونایی که خارج از ایرانن تو یوتیوب و اینا به احتمال زیاد میتونین ببینید، وگرنه توی همین پرایم ویدیو 100% میتونین ببینید. این از این آقا. حالا بریم در مورد یه چیز دیگه صحبت کنیم، در مورد بنیل داریوش. ببین بچه‌ها،
زیر ویدیوی قبلی خیلی از من پرسید، یعنی چند تا از بچه‌ها اومدن پرسیدن که آقا بنیل داریوش کجاست؟ چرا بنیل داریوش مبارزه نمیکنه؟ کجا؟ چون که آخرین باری که بنیل داریوش مبارزه کرد مقابل آرمان ساروکیان بود. الان نزدیک 1 سال فکر کنم شده. آره 1 سال دیگه باید شده باشه دیگه. خیلی وقت بنیل داریوش مبارزه نکرده. ببین بچه‌ها، بنیل داریوش در حال حاضر 2 تا شکست سنگین پشت سر هم داره. توی 2 تا فایت آخرش نوکوت شده. فایت قبلیش یه مقدار شدیدتر نوکوت شد مقابل آرمان ساروکیان، ولی قبل از اونم به چارلز اولیویرا از طریق نوکوت فنی باخت که اونجا اگر میومد میبرد دیگه بهش تایتل شات رو میدادن. حیف شد، میتونست بیاد تایتل شات بگیره. متوجه چی میگم؟ که اگر میومد اونجا تایتل شات میگرفت واسه اولین بار حالا یه ایرانی توی یو اف سی تایتل شات گرفته بود. متاسفانه اونجا اومد باخت و بعد از اون اومد مقابل آرمان ساروکیان باخت. ولی خب الان که داریم نگاه میکنیم مقابل هر کسی هم نباخت، مقابل 2 تا از فایترهای تاپ یو اف سی باخت. یعنی چجوری میگن؟ کسر شأن نیست. شکست مقابل این 2 تا کسر شأن نیست. چارلز اولیویرا همین الانش هم یکی از اون وحشی ترین فایترهای حال حاضر سبک وزنه. به زودی هم الان فایت داره با مایکل چندلر و ساروکیان هم هر لحظه امکان داره بیان تایتل فایتش رو مقابل اسلام مخاچف اعلام کنن. یعنی اصلا کسر شأن نیست که مثلا شما بیاین مقابل آرمان ساروکیان نوکوت بشین، اصلا اشکالی نداره. ولی الان یه مدت نبودش. بعد آخرین مصاحبه‌ای که بنیل داریوش انجام داد با کانال اینسایت فایتینگ، اینجا اومد یه مقدار اطلاعات داد و اینجا اومد گفت که به احتمال خیلی زیاد توی ماه ژانویه من میام مبارزه میکنم. ماه ژانویه کیه؟ قشنگ همین تعطیلات کریسمس که شروع میشه، یعنی ماه ژانویه، تعطیلات کریسمس توی زمستون، اولین ماه زمستون، یعنی قشنگ 2 ماه دیگه. اینجوری گفته من نمیدونم مقابل کی، ولی 2 ماه دیگه میام مبارزه میکنم. و گفت که احتمال داره شاید بشه رناتو مویکانو. خودش اینجوری گفته. من امیدوارم فقط مثلا مقابل یکی باشه که من دوست داشتم مثلا مقابل دن هوکر باشه. امیدوارم. دن هوکر هنوز فایتی نداره. تا جایی که من به خاطر دارم هنوز دن هوکر فایتی نداره. بزنیم بریم همینجا رنکینگ ها هم نگاه کنم، همینجا که با هم هستیم. بزنیم اینجا برم رنکینگ ها رو بیارم. UFC دن هوکر هنوز فایتی نداره. فایت آخرش هم مقابل گمروت بود که خیلی خوب اومد گمروتو برد، ولی اولین کسی که اومد گمروتو قاطعانه زد بنیل داریوش بود. قبل از اون حبیب میگفت شاید نفر بعدی مقابل اسلام مخاچف گمروت باشه، یعنی داشت مثل کانتندر شماره 1 حبیب داشت اون رو اینجوری نگاه میکرد. ولی بنیل داریوش اومد تموم هایپ ماتیوش گمروتو کشت. ولی خب حالا بریم به دسته سبک وزن UFC نگاه کنیم ببینیم چه کسایی هستن. اولیویرا فایت داره با مایکل چندلر. هوکر الان 6م، داریوش شد گذاشتن 8م. من بعید میدونم هوکر الان بخواد با داریوش مبارزه کنه، ولی داریوش بد نیست بیاد اینا رو چالش کنه. میدونین یکم صدا بزنه بگه آقا من میخوام با مکس هالووی مبارزه کنم. مکس هالووی که الان به ژانویه نمیرسه 2 ماه دیگه، ولی اسمشو بیاره معروفتر میشه. میدونین فقط بگه آقا من میخوام با مکس هالووی مبارزه کنم. اگه چندلر هم میگفت شاید حالا شانسش بود، ولی چندلر لامصب خیلی زرنگه. ایستاد الان فایت اولیویرا رو بهش دادن. دن هوکر با وجود اینکه من فکر نمی‌کنم با داریوش در حال حاضر مبارزه کنه، چون که تو رنکینگ از اون بالاتره، بد نیست به نظر من داریوش بیاد اسمشو بیاره. من دوست داشتم این فایتو میدیدم. با جاستین گیچی هم که مبارزه نمیکنه چون که با هم رفیقن، مگر اینکه سر کمربند باشه. امیدوارم که این رفاقتشون یه مقدار کم رنگتر شده باشه، حداقل بیاد با جاستین گیچی مبارزه کنه که بازم اگر اون رفاقت رو بذارن کنار و حالا هر جوری همدیگه رو میشناسن، چون که جونجونی که فکر نمیکنن باشن، ولی همدیگه رو میشناسن، به هم کمک کردن سابق.
خوب همدیگه رو میشناسن. اگر با گیچی مبارزه کنه که اصلا جکپاته، یعنی اصلا عالیه. ولی خب فکر نمی کنم این فایت هم بشه. پوریر هم که نمیخواد باش مبارزه کنه. بد نیست. نه، پوریر نمیخواد با داریوش مبارزه کنه. چند دفعه قبلا گفته. بهترین گزینه به نظر من دن هوکره، یعنی بخوایم تو رنکینگ ها نگاه کنیم. وگرنه یکی از این پایینیاست، فیزیف یا مویکانو، یکی از اینا میشه. احتمال خیلی زیاد هم فیزیف میخواد با داریوش مبارزه کنه، هم مویکانو احتمالا میخواد باش مبارزه کنه. احتمالا یکی از اینا میشه. احتمالا اینجوریه. ولی داریوش هم توی این مصاحبه که اینجا بهتون نشون دادم پخش که نکردم، ولی اینجا اومد گفت که آقا من اینقدر دلم تنگ شده واسه یه مبارزه کردن که حتی ببین گفته که من مجبور بودم که این برین دمیجا یه مقدار آرومتر بشن، یعنی چون که چند دفعه نوکوت شد، فایت آخرش نوکوت شد، منظورش این بود که آقا من مجبور بودم، چون که هم زانوش مصدوم بوده، یعنی فکر کنم پاشو رفته جراحی کرده زانوشو، هم به خاطر اون مصدومیت هم به خاطر اون برین دمیجی که داشته، که به نظر من خیلی کار خوبی کرد بین داریوش. این یکی از این عاقلانه ترین کارهایی بوده که توی این چند سال اخیر انجام داده. یعنی توی این چند سال اخیر همه کاراش متاسفانه هیچ کدومش عاقلانه نبود. یعنی همون فایتش با گمرات عاقلانه نبود، فایتش با آرمان ساروکیان هم حتی عاقلانه نبود. درسته ساروکیان بهتره، ولی یه دلیلی داره که آقا جاستین گیچی و داستین پوریر و مایکل چندلر با اینا مبارزه نمیکنن. اینا فقط با خودشون مبارزه میکنن. یه سال میشینن خونه مبارزه نمیکنن. داریوش نه، میخواد یه سری برگرده با هر آدم گشنه خطرناکی که داره میاد، میخواد خودش رو تو رنکینگ ها بکشونه بالا، مبارزه میکنه. با مثلا گیچی هیچ زمانی شانس رو به ساروکیان نداد، پوریر شانس رو به ساروکیان نداد، داریوش داد. همینطور به گمرات این شانس رو داد. به هر حال الان عاقلانه است که یه مقدار خونه باشه، متوجهم که قشنگ هوش و حواسش برگرده. داریوش میگفت که الان که سنم یه مقدار رفته بالا، وزن کم کردن مثل سابق نیست، یه زمان بیشتری احتیاج دارم که قشنگ سر وزن 70 کیلو برسم و به خاطر همینه که الان یه مقدار انداختم عقب که 2 روز حسابی بیام سر وزن برسم، وگرنه یعنی با برنامه بیام سر وزن برسم. و توی این مدت حتی وسوسه شدم که برم یک کلاس وزنی بالاتر، مثلا تو ولترویت حتی مبارزه کنم، ولی هنوز کارم با دسته سبک وزن تموم نشده. و اینجوری که من از حرفای داریوش شنیدم، میخواد همچنان توی دسته سبک وزن مبارزه کنه و به احتمال خیلی زیاد توی ماه ژانویه، یعنی توی همون ماهی که بعد از کریسمس میاد، اولی ماه زمستون، احتمال زیاد میاد مبارزه میکنه. همونجوری که بهتون نشون دادم، امیدوارم بشه مثلا با یکی مثل دن هوکر، ولی به احتمال خیلی زیاد امکان داره بشه مقابل یکی مثل رناتو مویکانو یا رافائل فیزیف. بچه‌ها دمتون گرم که تا اینجا ویدیوی منو نگاه کردین. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. لایک و سابسکرایب بچه‌ها فراموش نشه. دمتون گرم. به دوستاتونم این کانال رو معرفی کنین. مواظب خودتون باشین. تا ویدیوی بعدی میبینمتون. خداحافظ.